سلام خیلی خوش اومدید به این لایو. من برام حالتون عالی بشه. بچه‌ها یه موضوعی هستش که یه مدتی ذهنم مشغول کرده. من همش دارمش فکر میکنم، همش دارم با آبجیم راجبش صحبت میکنم و فکر میکنم که بهتر بیام با شما راجبش حرف بزنم. موضوع راجب یکی از هزاران تاثیر فضای مجازی روی انتخاب‌های من. خب این که خیلی دیگه واضحه که توی این دوره‌ای که ما داریم زندگی میکنیم فضای مجازی تاثیر خیلی زیادی داره روی انتخاب‌هایی که میکنیم، انتخاب‌هایی که سمتشون نمیریم، دانشی که داریم یا توهم دانشی که داریم. موضوعی که من میخوام راجبش حرف بزنم اون بخش از ماجرا هستش که فضای مجازی سمتش نمیره. چرا نمیره؟ بخاطر اینکه خب همونطور که همه میدونیم برای اینکه فضای مجازی یه سری محتواها دیده بشن، وایرال بشن، مخاطب جذب کنن و موفق بشن، یه سری الگوریتمی وجود داره، یه سری چارچوب‌ها و فریم های وجود داره که محتواسازا میریم سراغ این چارچوب‌ها و سعی کنیم اونا رعایت کنیم که اون مخاطب‌های زیادی که سراغ موضوع X رفتن با اون الگوریتم‌ها حالا بتونیم اون تعداد از مخاطب‌ها رو توی موضوع Y هم جذبشون کنیم. واسه همین بیشتر تمرکز متأسفانه روی اون حجم بالای مخاطبه، روی چیزی که مخاطب میخواد بشنوه یا شنیده و دوست داشته و دوباره گفتنش. واسه همین یه سری محتواها هی وایرال میشن، هی بزرگتر میشن، بیشتر دیده میشن و شاید یه سری از جنبه یه سری موضوعات هیچ وقت سمتشون رفته نمیشه به خاطر اینکه احتمالاً مخاطب کمتری داره یا جذابیت و دنیای رنگی اون بخش اصلی بزرگه ماجرا رو نداره یا که کلاً تا حالا کسی سمتش نرفته و واسه همینه که مخاطب کمتری داره. خلاصه دلیلش هر چی که هست به نظرم به خیلی از موضوعات یه سری موارد هستن، یه سری بخشا هستن که محتواسازا سمتشون نرفتن یا ترجیح میدن که نرن و موضوعی که هست اینه که واسه اون افرادی که میخوان سراغ این تجربه ها برن ممکنه این تصور غلط ایجاد بشه که بین گزینه‌های موجود اون بخشی که سراغش رفته نشده اون مثلا توضیح گزینه‌ها نیست و اصلا همچین مسیری وجود نداره، همچین بعدی از این ماجرا وجود نداره و تمام مسیری که ما میخوایم از بینشون انتخاب کنیم همین گزینه‌هایی هستن که همه جا وجود داره و همه جا داره راجبش حرف زده میشه. این موضوع باعث میشه که ما فکر کنیم اون موضوعی که رفتن این محتوا سراغشون کل حقیقت اون ماجراست و اون بخشی از موضوع، اون ابعادی از این موضوع که مخاطب کمتری رو احتمالاً جذب کرده یا کسی ریسک رفتن سمت این موضوع نداشته یا به هر دلیلی خیلی شاید جذاب تولید نشده، هر دلیلی که داشته اون بعدها کاملا کمرنگ میشن، یواش نادیده گرفته میشن و ممکنه کلا این حساب یه سری از مخاطبا القا کنن که اصلا چنین گزینه‌ای وجود نداره. فکر کنید که شما میخواید توی مسیری برید، یه تجربه رو میخواید داشته باشید و جلوتون یه تعدادی از گزینه‌ها هستن و قطعا فضای مجازی یکی از منابعی که شما چه آگاهانه چه ناخودآگاه دارید ازش استفاده میکنید که این گزینه‌های موجود رو بررسی کنید و یکی از اونها رو انتخاب کنید. درسته؟ حالا فکر کنید که یه سری گزینه‌ها اصلا به شما نمایش داده نمیشه، اصلا شما در جریان نیستید که اون گزینه‌ها وجود دارن. یه سری انتخابات داشتید ولی هیچ وقت نمیدونستید اون انتخاب‌ها رو داشتید. حیفه. درسته؟ چون که ممکنه ما یه سری دلایل داشته باشیم که اصلا این گزینه‌ها رو رد کنه، ما نتونیم شامل هیچ کدوم از این گزینه‌ها بشیم و کلاً اون مسیر و تجربه رو برای خودمون بلاک کنیم، در حالی که اگه میرفتیم سراغ اون گزینه‌هایی که کمتر راجبش صحبت شده یا اصلا راجبش صحبت نشده، اگه کسی رو برای ما بود که از اون تجربه ها از دیدی که ما میخوایم برامون صحبت میکرد یک دریچه هایی رو برای ما باز میکرد، ما میفهمیدیم که نه اونقدر هم ما با اون مسئله متفاوت نیستیم و شاید میتونیم بریم سراغش، امتحانش کنیم و خودمون توش حرف بزنیم. برای که از این گنگی در بیاد این صحبت،
باید راجع به تجربه براتون بگم، تجربه خودم که تقریبا 20 ماه ادامه داشت. من توی اوایل خرداد ماه سال 1401 کلاه رو برداشتم و یه تجربه سفر تنهایی هیچ‌هایکی و بک‌پکری رو شروع کردم. حالا تو این بلاگ نمیخوام راجع به اینکه خود اون سفر چطور گذشت و چه تجربه‌ای داشتم صحبت کنم، شاید تو این بلاگ دیگه. ولی موضوعی که باعث شد این تجربه منو به این سرعت‌های اول ویدیو برسونه این بودش که خب من به واسطه اینکه محتوای سفری رو خیلی دوست دارم، خیلی از این صفحات رو دنبال میکنم و همش یه حسی داشتم که وای به این ویدیوها خیلی با من غریبه است، خیلی فاز متفاوتی از فاز تجربه من داره. این هم اضافه کنم که قبول دارم که هر فردی متناسب با کاراکتری که خودش داره، حالا مسیری که میره، تک تک جزئیاتی که تو مسیر انتخاب میکنه تجربه رو به یه حدی متفاوت میکنه. ولی که من به کلی از اون محتوا نگاه میکردم و احساس میکردم که اینا یه دنیای دیگر رو دارن شرح میدن. نه حالا دنیای دیگه، منظورم اینه که فضاشون، وایبشون خیلی متفاوت به نظر میرسید از وایب تجربه من. من اینطوری بودم که چرا این حس رو دارم؟ چرا این حس بهم القا میشه که سانی که به اون سفر رفته با سفری که سانی رفته توی یک ظرف نمی‌گنجن؟ اینا دوتا چیز متفاوتن و در هم ادغام نمیشن. نشستم بگم چرا این فکر رو میکنم و به نظر میرسه به این خاطره که اغلب اون افرادی که این محتواهای سفر رو تولید میکنن شخصیت متفاوتی از شخصیت من دارن، یا لااقل اونایی که خیلی وایرال شدن و من صفحاتشون دنبال میکنم. به نظر میرسه همه اونها یا حداقل بخش خیلی زیادی از اونها افراد خیلی پرشر و شورین، برونگران، خیلی دوست دارن که آدمای مختلف رو همیشه ببینن، آدم متفاوت و غریبه رو، از اینکه همیشه توی این چالش ارتباط باشن خیلی لذت میبرن. ولی من توی نبودم، من نیستم. من قبل سفرم آدم خیلی آروم بودم، هنوزم فکر میکنم هستم، از جمعی خیلی زیادی درونگرا بودم، خیلی اهل دوست بودن، خیلی رفتن بیرون، کافه گردی، اینجور جوای ارتباط مداوم نبودم و نیستم. من با از طریق این اشخاص آشنا می شدم، در حالی که کاراکتر متفاوتی داشتم. آیا باز هم این تجربه سفر رو انتخاب می کردم، انجام می دادم، می رفتم سمتش یا نه؟ و اگه جواب نه باشه خب خیلی حیف می شد، نمیدونستم میدارم چی از دست میدم. و به ذهنم رسید که شاید هستن کسایی بیرون که این محتوا رو دیدن و کاراکتر متفاوتی از اونها دارن و این اتفاق براشون افتاده و اونو فکر کردن که اوکی به نظر خیلی باحال میاد، ولی هیچ کدوم از اونها شبیه من نیست، هیچ کدوم از اونها کاراکتر منو نداره، پس نمیتونم، پس احتمالاً من مال این راه نیستم. قبول دارم که مسیرهایی هستن که کاراکتر خاصی میطلبه، ولی باور کنید خیلی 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 از مسیرها اینجوری نیستن و شاید فقط به خاطر این ما این حس رو داریم که تا کسی شبیه ما اون مسیر نرفته، یه وقتی رفته اونقدر سر و صدا نشده راجبش. اینکه صرفاً شما کاراکتر متفاوتی از اون افراد دارین یا شرایط دیگه متفاوت از اون افرادی که این مسیر رو رفتن دارین، به این معنی نیستش که شما نمیتونین این مسیر رو تجربه کنین. جذب اون بخش از یک موضوع شدیم که مخاطبای کمتری میرن سمتش، ولی هنوز این گزینه وجود داره، این گزینه روی میزه و شما میتونید برید سمتش. به نظر من خیلی حسرته اگر که ما نه که یک موضوع رو انتخاب نکنیم، یه بحثه و اینکه هیچ وقت ندونیم که چه این حق انتخابی داریم. پس وقتی که میخواین موضوع رو، یک مسیر رو انتخاب کنید، صرف محتواهایی که دارید میبینید این کار نکنید. حالا ما خواه نخواهی اون در بخش از باورهای ما، تصمیم‌های ما رو تحت تاثیر خودش قرار میده، ولی باور کنید که
دنیای تجربه ها مثلا خیلی بزرگتر از این حرف هست. با خودم فکر کردم شاید خیلی از افراد بیرون هستن که این مسیر رو تجربه نکردن یا توی زمینه دیگه یک مسیر دیگه تجربه نکردن، صرف این باورها و این نگرش‌هایی که از فضای مجازی گرفتن. واسه همین اومدم راجعش باهاتون صحبت کنم و بهتون بگم که اگه شما هم چنین مسیرهایی رفتین و دیدین که محتوایی که داره ساخته میشه متفاوته، یا اگر که قید یک مسیر رو زدین به خاطر یه سری چیزهایی که راجع به یه سری مسیر رو شنیدین، بیاین راجعش صحبت کنین، بیشتر صحبت کنین که بقیه آدم‌ها هم بدونن اونها تنها افرادی نیستن که توی یک سری مسیرهای کم مخاطب و کم جذابیت تر رفتن. ابعادی وجود داره که به نظر میرسه کمتر مخاطب داره ولی تو زندگی عادیمون، تو زندگی واقعیمون خیلی مسائل جذابی هستن و برای من زندگی من خیلی جواب داده و خیلی اوکی بودم. راجبش بیشتر صحبت کنیم، با هم دیگه بیشتر گپ بزنیم، راجب این تجربه ها بگیم و هر کس تو مسیر خودش اگه میتونه یه چیزی به این تعداد محتواها، به این حجم زیادی از اطلاعات و تجربه اضافه کنه، یک بخش جدید، یک ویو جدید رو بتونه اضافه کنه، خب فوق‌العاده است. از این کار بکنیم تا جایی که میتونیم. اگه پر حرفی کردم ولی لطفا راجبش صحبت کنید، راجبش بیشتر فکر کنید و اگه دوست داشتید این ویلاگ رو به دوستاتون هم پیشنهادش بدید. مرسی که در اینجای ویدیو با هم بودیم، مرسی که به حرفام گوش دادین و مرسی که میخواین با من راجبش صحبت کنید. منتظر نظراتتون هستم تا یه ویلاگ بعدی. خداحافظ.